از بیرون ویدیوهای خانوادگی پاسکال مثل هر خانواده نرمال و دوست داشتنی آمریکایی دیگه به نظر می رسید. ویدیوها پر بود از لبخند، آغوش و لحظه های گرم. اما چیزی که کسی نمیدونست این بود که این خونه بظاهر شاد توی تاریکی فرو رفته بود. امروز میخوایم دروغ‌های این زندگی دوگانه رو با هم بررسی کنیم. من ریتا هستم و در این چنل وارد دنیای جنایی میشیم، جایی که حقیقت عجیبتر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. اگر بار اول دارید تصویر من رو میبینید، یادتون باشه که حتما کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید تا از آپلود شدن ویدیوهای جدید مطلع شید. همونطوری که توی اینترو گفتیم، پرونده امروز توی آمریکا در جریانه، پس بریم تا با شخصیت‌های اصلیمون آشنا شیم. یکی از شخصیت‌های اصلی ما خانومی به نام ساوانا پاسکال. ساوانا متولد 22 آگوست سال 1990 بود. توی تگزاس به دنیا اومد. محیطی که بزرگ شد خیلی همیشه آب و هواش گرم و داغ بود. خب ما میدونیم اکثر لوکیشن هایی که آب و هوای گرم داره مردم خونگرمتری هم داره به نسبت. برای همین ساوانا همیشه بین آدم های مهربون، بین مردم مهربون و خونگرم بزرگ شد و البته اون منطقه به توت فرنگی هاش معروف بود. یعنی قبلا اصلا میگفتن اونجا پایتخت توت فرنگیه. یه ذره از خود ساوانا بهتون بگم. ساوانا از بچگی عاشق ماجراجویی بود. از این بچه‌های بسیار شر و شیطون بود. ژیمناستیک کار بود، رقص میکرد، شنا بلد بود، اسکیت روی یخ میرفت، بولینگ میرفت، کاراته و مهمتر از همه اسب سواری تفریح مورد علاقش با پدرش بود. یعنی تو تمام این ورزش ها و اکتیویتی هایی که ازش صحبت کردیم، اسب سواری فیوریتش بود و اوقات خیلی زیادی رو با پدرش برای سوارکاری میگذروندن. اما چیزی که واقعا شخصیتش رو خاص میکرد قلب مهربونش بود. از همون سن کم اگه یه حیوانی، یه پاپی سرگردونی، یه پرنده زخمی پیدا می‌کرد، به هیچ عنوان ساده از کنارش رد نمی‌شد. همیشه سعی می‌کرد کمکشون کنه. می‌آوردشون خونه، درمانشون می‌کرد. حالا خیلی وقتا اینا رو که اداپت می‌کرد، اصلا دیگه رهاشون نمی‌کرد توی طبیعت، چون مثلا یه وقتا شرایط زندگی توی طبیعت رو نداشتن این حیوان‌ها یا پرنده‌ها. و خیلی وقتا وقتی می‌دید حالشون بهتر شده، رهاشون می‌کرد به زندگی طبیعی خودشون. ساوانا از این شخصیت‌هایی داشت که از همه چیز خوشحال بود. هر فصلی رو دوست داشت، هر ورزشی رو دوست داشت. کمتر شما می‌دیدین راجع به چیزی غر بزنه، مثلا گله کنه. اما توی تمام فصل‌ها تابستون از همه بیشتر براش فیوریت بود. چرا؟ تابستون‌ها یه سری کمپ داشتن و از دوم دبستان تا اواخر دبیرستانش این کمپ رفتن‌ها رو ادامه میداد. تابستون‌ها براش یادآور این کمپ‌ها بود. کمپ خیلی بهش خوش میگذشت و اصلی ترین دلیلی که عاشق تابستونا بود همین موضوع بود. از اونجایی هم که خیلی پر انرژی بود، اکتیو بود، اجتماعی بود، خیلی محبوب بود بین تمام بچه‌های مدرسه. معمولاً توی این کمپ ها لیدر هم بود. دوران کمپ رفتنش انقدر براش جذاب بود که حتی وقتی سنش بالاتر هم میره، یعنی دیگه فارغ التحصیل میشه و دوران مدرسه رو تموم میکنه، باز هم ارتباطش رو برای اون کمپ دوران مدرسهش حفظ میکنه. باز هم خیلی وقتها یه سری دوره همی با اون دوستای مثلا دوران دبیرستانش برای همون کمپینگ کردن میچید. دوروبر سال 2008 بود که از دبیرستان فارغ التحصیل میشه. خیلی حرفه‌ای هنوز داشت ورزش رو ادامه میداد. بولینگش خیلی حرفه‌ای بود، توی یک تیمی برای بولینگ عضو بود و حتی چندین و چند بار باعث برنده شدن اون تیمشون میشه. و تا اینجا زندگی ساوانا خیلی عالی و خوب داره پیش میره، خیلی نرمال داره پیش میره، تا موقعی که یک تصمیمی مسیر زندگیش رو تغییر میده.
ساوانا متوجه میشه که خیلی از ورزش کردن آینده درخشانی نمیتونه به دست بیاره. حالا نه اینکه ما بخوایم کسی که ورزشکاره رو جاج کنیم، ما نه، این تصمیم ساوانا صرفا. و میگه من که همیشه عاشق حیوونا بودم، خب بذار الان شروع کنم به کار کردن تو همین هیته. میره به عنوان کارآموز توی یک کلینیک دامپزشکی مشغول به فعالیت میشه و میگه که اصلا درسم رو هم توی دانشگاه با همین رشته میبرم جلو، به امید اینکه یک روزی بتونم دامپزشک بشم. اما خب بعد از چند ماه کار کردن توی اون کلینیک دامپزشکی، وقتی سختی‌های واقعی این شغل رو دید که نمیتونه تحمل کنه. دید خب نه، این شغل فقط یه شغلی نیستش که شما حیوان‌های کیوت و بامزه رو ببینید، در اصل شما با درد و سختی و بیماری هاشون سر و کار دارید و باید واقعا دل دریایی و بزرگی داشته باشید. ساوانا تحمل این موضوع رو نداشت، پس یه تصمیم عجیب میگیره. عجیب از این نظر که خب تا به حال ما همچین چیزی رو توی زندگیش بررسی نکرده بودیم. تصمیم میگیره به جای اینکه بخواد حالا به عنوان دامپزشک و یک جراح مخصوص حیوانات زندگیشو ببره جلو، بره وارد دنیای آشپزی شه. میگه که بذار برم هنر آشپزی یاد بگیرم، یک چیز جدیدیه و شاید از این هنر آشپزی به جایی برسم توی زندگی. کلاس‌های آشپزیشو خیلی خوب داشت پیش می برد تا اینکه مجدد یک اتفاقی براش میفته و راه زندگیش پیچ میخوره. اونم این که ساوانا میفهمه باردار شده. ساوانا اینجا فقط 19 سالشه. 19 سالگی سن واقعا کمیه برای بچه دار شدن. خب خودش هنوز یک یانگ ادالت حساب میشه و از اون طرفم اون شخصی که باهاش رابطه جنسی برقرار کرده بود اصلا در حدی نمیدونست که حالا مثلا تو بیا پدر بچه من شو. این رو هم بگم در پرانتز، اون آدم هم اصلا دوست نداشت ریسپانسیبیلیتی یک بچه رو قبول کنه. اما ساوانا دوست نداشت بچهش رو هم از بین ببره و تصمیم میگیره که با اینکه سنش کمه بچه رو نگه داره و به عنوان یک سینگل مادر این به بعد زندگیشو ادامه بده. بچهش به دنیا میاد، اسمشو میذاره، یه پسری بود، اسمش رو میذاره ویلیام. خیلی سخت بود واقعا به عنوان یک زن 19 ساله که تازه وارد دنیای جوونی شده و میخواد همه چیز رو اکتشاف کنه، میخواد آیندهش رو برای خودش مشخص کنه. الان باید مادر می بود، اما خودش همیشه به اطرافیانش میگفت ویلیام پسرم ارزش همه این سختی ها رو داره و اگر من به گذشته برگردم باز هم تصمیم میگیرم که مادر شم. 3 سال بزنیم جلو، ساوانا الان 22 ساله است. یه روز رفته بود توی یه گروسری استور خرید بکنه که اونجا با یک مردی آشنا میشه، آقایی به نام ترنت پاسکال. این آقا 40 سالش بود، یعنی تقریبا سنش 2 برابر ساوانا بود، 2 برابر ساوانا سن داشت. مرد خیلی محترمی بود، یه بیزنس اونر بود. زندگیش به نظر می اومد که زندگی جمع و جوریه، یعنی خب بالاخره توی سن 40 سالگی حسابی خودش رو بسته و از بیرون که شما زندگیش رو نگاه می کردید واقعا موفقیت آمیز بود. اطرافیان هم ترند رو خیلی مرد موفقی می دونستن. ظاهر زندگیش نرمال بود، عالی بود. کاراکترش کاراکتر مطمئنی بود، شخصیت جذابی داشت، قدش بلند بود. خب از هر زاویه‌ای نگاه می کرد ساوانا می فهمید که این آدم جذابیه و همین اتفاق هم میفته. واقعا جذب ترند میشه، ارتباطشون هی با هم بیشتر و بیشتر میشه و ساوانا توی این نقطه یک مادر مجرد دیگه. میدونید برعکس حالا مثلا زنهای جوون 21-2 ساله دنبال هیجان و بازی و ماجراجویی نبود، به خاطر بچه‌ای هم که داشت بیشتر دنبال این بود یا وارد رابطه‌ای نشه یا اگر با یه شخصی وارد رابطه میشه یک زندگی آروم و پایداری رو با اون آدم داشته باشه، نره مثلا حالا دنبال یه پسری که هم سن و سال خودشه و جوونه تازه میخواد خیلی چیزا رو کشف کنه، اکتشاف کنه، ماجراجویی داشته باشه، تازه بخواد تجربه به دست بیاره. خب ترند از هر نظر شبیه یک پدر دلسوز بود، یک مرد پخته بود، سنش بیشتر بود. میدونید تصور ساوانا اینجوری بود که اوکی، من نیاز نیست خیلی چیزها رو به این آدم آموزش بدم چون دیگه به هر حال سن و سالی ازش گذشته و میتونم یک زندگی آرومی رو کنارش پیش ببرم. حالا بریم سراغ خود ترند. یک مقدار از ترند بهتون بگم. ترند هم اهل تگزاس بود.
آدم خیلی کولی بود توی حتی خانواده‌اش، خیلی باحال بود. مثلا توی خانواده همه کول آنکل صداش میکردم، مثلا عمو باحاله یا همچین معادلی اگه بخوام بگم. یعنی انقدر از این آدمای خیلی باحال بود که بچه‌های فامیل همیشه منتظر بودن ترنت رو ببینن که مثلا خیلی با هم حال کنن. چیزی که خیلی ها نمیدونستن یا حالا میدونستن و نمیخواستن راجبش صحبت کنن این بود که ترنت یه روی دیگه هم داشت، یه خشم غیر قابل کنترل داشت و وقتی از کوچکترین چیزی ناراضی میشد واقعا منفجر میشد. گفتیم اختلاف سنی این دو نفر زیاد بود، تقریبا 20 سال با هم اختلاف سنی داشتن و دوستای ساوانا خیلی از این موضوع ناراحت بودن. مدام به مثلا تو جمع خودشون میگفتن که ساوانا نباید با این آدم وارد رابطه میشد. اختلاف سنشون خیلی زیاده، ممکنه نتونن نیازهای هم رو رفع کنن، ممکنه نتونن دنیای هم رو درک کنن. اما خیلی هم تایم زیادی برای مخالفت نشون دادن نداشتن، نتونستن تایم زیادی رو حالا ساوانا رو بشونن و یه ذره مغزش رو به قول خودمون شستشو بدن. به خاطر اینکه دقیقاً بعد از چند ماه آشنایی ساوانا و ترنت با هم ازدواج میکنن خیلی سریع و 1 سال بعد از این ازدواج صاحب یک فرزند مشترک میشن. از بیرون خانواده پاسکال مثل خانواده خوشبخت آمریکایی به نظر میرسید. یه پدر موفق، یه مادر مهربون، 2 تا بچه که توی خونه پر از عشق و آرامش دارن زندگی میکنن و بزرگ میشن. ساوانا هم راه خودشو پیدا کرده بود، میخواست توی حوزه خدمات اجتماعی فعالیت کنه، جایی که میتونست به خانواده های دردمند کمک کنه و حالا سوای درآمدزایی حس خیلی خوبی میداد این کار بهش. میدونید دقت کنید بیشتر توی زندگیش حالتیه که دنبال اینه حس خوب بگیره از اون کاره و خیلی هم دوست داره کمک کنه به دنیا، به موجودات، به آدم ها. اما پشت این ظاهر آروم توی زندگی این خانواده همه چیز کم کم شروع میکنه به فروپاشی. ساوانا و ترنت توی خونه مدام با هم بحث میکردن. انقدر بحثاشون شدید بود که خیلی وقتها صدای درگیری هاشون رو همسایه ها میشنیدن. همسایه ها میگفتن صدای دعواشون از توی آشپزخونه یا حیاط پشتی خیلی واضح میومد و خب چیزی که ما میشنیدیم واقعا واضح صداشون شنیده میشد این بودش که اکثر مواقع ترنت کسی بود که خیلی فریاد میزد، خیلی داد میزد. ساوانا کمتر جوابشو میداد، کمتر سعی میکرد اون بحث رو ادامه بده. اما اگر جایی ساوانا جسارت به خرج میداد، جرأت میکرد که جواب ترنت رو بده، خشم این مرد بیشتر و بیشتر میشد. ولی خب مشکل این آدم فقط انگر ایشوزش نبود. ترنت یک ذهن پارانوید هم داشت. مثال میزنم براتون. مثلا اصلاً به بانک ها اعتماد نداشت و تمام پولش رو نقد میکرد و این ور اون ور توی خونه قایم میکرد و زیر بالش رو اینجور جا فکر کنم میذاشت. حالا الان شاید خیلیاتون بگید که اوکی، خیلی از آدم‌ها رو ما دیدیم که به سیستم بانک ها بی‌اعتمادن و یا حالا شاید هم اصلا ترند داشت این کارو میکرد که تکس نده. بله، ما خیلی ها رو دیدیم اینطورین و این به خودی خود به این معنا نیست که اون آدم پس پارانوید شخصیت فلانی داره. باز هم میگم ما فقط داریم راجع به ترند صحبت میکنیم. موضوع اینه که این کنترلگری مالیش فقط راجع به پولای خودش نبود و راجع به پولهای ساوانا هم همین اخلاقو داشت. نمیذاشت ساوانا خودش پولاشو خرج کنه، درآمد ساوانا رو ازش میگرفت. نمیذاشت ساوانا هم پولاشو توی بانک بذاره، میگفت نه، بانک ها الان بلن مورد اعتماد نیستن، تو هم باید پولاتو تو خونه قایم کنی و جاهایی که من میگم باید قایم کنی، یعنی عملا پولات باید دست من باشه. همینجور شوخی کنترل پولتو بده دست من و اینتو بذار من اوکی کنم و اونتو من انجام بدم داشت رفته خیلی سوسکی، خیلی ریز کنترل زندگی ساوانا رو میگرفت دستش و این چیزی بود که اطرافیان ساوانا به وضوح میدیدن، دوستاش میدیدن، مادرش میدید و بهش میگفتن و ساوانا میگفت نه، اشتباه میکنید، این آدم کنترلگر نیست، این آدم اهمیت میده، میدونید خیلی کیرش بالاه،
در صورتی که یک مرزی هست بین اهمیت دادن و کنترلگری و خیلی این دوتا واقعا با هم فرق میکنن. خب دوستای ساوانا که اصلا از ترند خوششون نمیومد، اونجوری بودن که ما نوکر خودت هم هستیم، خودتو میبینیم هر جا خاصی، ولی اصلا با این آدم نیا، مثلا ما خونه تو نمیایم ولی تو میتونی خونه ما بیای. رسما با ترند قطع ارتباط کرده بودن. مادر ساوانا هم اصلا از ترند خوشش نمیومد، با اینکه ترند خیلی جاها سعی میکرد با سیاستی خودش رو تو خانواده ساوانا جا کنه، اما مادر ساوانا اینجوری بودش که نه، تو میدونی یه ایرادهایی داری، من با تو حال نمیکنم، نمیتونم دلیل دقیقی بیارم، نمیتونم دخترم رو قانع کنم، اما اون حس مادرانه‌ای که مثلا وجود داره، من میدونم که تو مرد مناسبی برای ادامه زندگی با دختر من نیستی. چندین و چند بارم اینو به ساوانا میگه و ساوانا هر بار اینجوری بود که مامان ول کن، بی خیال. و مادرش از جایی به بعد به فکر میافته که آقا من باید روی این موضوع بیشتر تحقیق کنم، یا من دارم درست میگم یا اشتباه میگم دیگه، و شروع میکنه بیشتر تحقیق کردن راجع به زندگی ترند، با این باور که این آدم یه چیز یا چیزهایی رو قایم کرده. و اتفاقا بعد از مدتی تحقیق به این نتیجه هم میرسه که بله، حس من درست بود، ترند آدم خطرناکیه. چرا؟ چون میفهمه ترند قبلا دستگیر شده بوده به جرم دزدی و خب این یک رد فلگ خیلی خیلی بزرگ بود برای خانواده ساوانا. ساوانا از خانواده واقعا محترمی بود، قشر خوب جامعه بودن، خیلی برای بزرگ کردن بچه‌شون زحمت کشیده بودن و حالا با یک آدمی داره زندگی میکنه که طرف دزد بوده، به جرم دزدی دستگیر شده. خب این برای خیلی از خانواده ها میتونه رد فلگ باشه. ساوانا وقتی این موضوع رو میشنوه خیلی ناراحت میشه. خب یک درگیری با ترند بینشون پیش میاد. ترند که از این شخصیتایی نبود که حالا حتی عذرخواهی کنه بابت این پنهانکاریش و خیلی پررو میگفت که دوست نداشتم من راجع به این بخش از زندگیم صحبت کنم. ساوانا میبینه صحبت راجع به این موضوع با این آدم نمیتونه به جای بحث به جای منطقی نمیکشه، بیخیال میشه. از اون طرف خب خانواده‌اش خیلی داشتن فشار میآوردن که جدا شو از این آدم و ساوانا مدام بهشون میگفت نه، ترند عوض شده، بالاخره ممکنه هر آدمی تصمیم‌های اشتباه توی زندگیش بگیره ولی بعداً تلاش کنه که خودش رو اصلاح کنه و ترند الان یک آدم اصلاح شده است. از روزی که من باهاش آشنا شدم هیچ وقت رفتارهای عجیب و غریب ازش ندیدم که خب حالا البته داشت میدید. اما واقعیت چیه؟ ساوانا یه جوری گیر افتاده بود تو این زندگی. ببینید، ما گفتیم افراد کنترلگر، اینو من توی چند تا ویدیوی قبلی خیلی مفصل بهتون توضیح دادم. افراد کنترلگر خوب میدونن کجا باید، واقعا مثال قشنگی نیست ولی همینه داستان، افسار میندازن دور گردن اون پارتنرشون و میدونن کجا باید شل کنن افساره رو، کجا باید بکشن، کجا باید زیاده روی کنن، کجا باید اسپیدشون رو بیشتر کنن. و این اتفاق داشت برای ساوانا هم میافتاد. ترند کامل کنترل ساوانا رو به دست داشت، اعتماد به نفسش رو تضعیف کرده بود. یعنی ساوانا حالتی بودش که ما در کنار این مرد جامون امنه. این واقعا باورش شده بود به خاطر شستشو مغزی هایی که ترند به مرور انجام داده بود روی این زن و فکر میکرد که من اگر از این آدم جدا شم وضعیتم خیلی بدتر و سخت‌تر میشه. اما خب کسایی که از بیرون زندگی ساوانا و ترند رو میدیدن نمیدونستن انقدر مشکلات توی زندگیشون هست، نمیدونستن که حالا مثلا ساوانا یه ذره گیر کرده تو این زندگی و باورشون این بود که شاید واقعا ساوانا با این مرده خوشحاله، حالا سنشون هم انقدر اختلاف سنی براشون وجود داره ولی حالشون با هم دیگه خوبه. دلیل اصلی این طرز تفکر اطرافیانشون سوشال میدیا بود. ترند چندین سال قبلی چنل یوتیوبی ساخته بود و شروع کرده بود توش ویدیو گذاشتن از زنش و بچه‌هاش. مثلا 24 مارس سال 2014 یه ویدیو منتشر کرده بود، کپشنش هم نوشته بود بچه بامزه‌ای که به مامانش میخنده وقتی مامانش با آدامس داره حباب درست میکنه. توی این ویدیو کودک نوزادشون مکنزی و ساوانا دارن یه سری لحظه های شیرین مادر دختری رو با هم میگذرونن، حسابی دارن میخندن. ساوانا داره آدامس بادکنکی میجوه، باد میکنه، میترکه و بچهش هر هر میخنده. خب لحظه های واقعا شاد، لحظه های واقعی و هر کس این ویدیو رو میبینه اینجوریه که آخه چقدر قشنگ، چه خانواده کیوتی، کاش ما هم روزی صاحب خانواده شیم و بچه به دنیا بیاریم. ولی واقعیت اینه که همه اینا لحظه های کوتاهی بودن
از کل زندگیشون، 1 دقیقه 2 دقیقه 5 دقیقه از خندیدن و شادی، شاید 20 ساعت بعدی یا 20 ساعت قبلی داشته تو دعوا و مشکل جلو میرفته و این واقعیت فضای مجازیه. توی ویدیوهای دیگه این خانواده دارن پیاده روی میکنن، من داشتم نگاه میکردم، ساوانا و مکنزی دارن خیلی لحظه های واقعا قشنگ و شادی رو با هم میگذرونن، میخندن، مشخصه که داره خیلی بهشون خوش میگذره و واقعا مخاطب وقتی این ویدیوها رو میبینه، میگم خود من این ویدیوها رو تماشا کردم دیگه، حالتیه که آخه چقدر این خانواده خوشبخته. اتفاقا این ویدیوها کم کم هی ویوهاش بیشتر و بیشتر و بیشتر میشه تا اینکه ترند میگه که اوکی بذار من تبدیلشم به یک یوتیوبر، بذار تبدیلشم مثلا وارد دنیای فامیلی ولاگینگ شم، یه همچین حالتی، و شروع میکنه بیشتر محتوا سازی از سفرهای خانوادگیشون، از تعطیلاتی که میرفتن، از لحظه های صمیمی که توی خونه یا حالا بیرون از محیط خونه داشتن، همه اینا رو توی یوتیوب آپلود میکرد و کنار این مثلا حالا ویدیوهایی که داشت میذاشت یه سری ویدیوی عجیب و غریب دیگه هم منتشر میکرد، مثلا مثل منفجر کردن یه باتل یا یه سری ویدیوی do it yourself، از این چطوری بگم، مثلا چطوری خودمون برای خودمون چه میدونم آبپاش درست کنیم، این کارای اینجوری. حالا برای چی من میگم عجیب؟ به خودی خود اینا عجیب نیست، از این نظر میگم عجیب غریب که خب میدونید چنلش یک چنل خیلی قروقاتی بود. مثلا شما در حالی که داشتی نگاه میکردی یه ویدیوی خانوادگی، بعد یهو میرفت داشت تعمیر یه گلدون رو یاد میداد، بعد مثلا دوباره میرفت یه ویدیو راجع به بچه‌اش، بعد میرفت مثلا داشت نشون میداد که چجوری یک بطری رو از راه دور بترکونید، منفجرش کنید. خیلی قروقاتی بود ویدیوش، از این نظر میگم عجیب غریب. ولی با همین آشفته بازاری که پیجش بود و حالت آش شعله قلمکار درست کرده بود تو پیج یوتیوبش، ویدیوها شروع میکنه به ویوهای بالا خوردن. مثلا هر ویدیوش بالای 200-300 هزار تا ویو میخورد. مردم مثلا چی اینا رو میدیدن، دوست داشتن دیگه. و ترند هم اینطوری بود که وای من چقدر آدم موفقیم، من رو هر چیزی دست میذارم با موفقیت میرم جلو، و هی تلاش میکرد حضور آنلاینش توی فضای مجازی و یوتیوب قوی و قوی تر شه. حتی تا جایی پیش میره که میگه خب وقتشه که من یک چنل جدید دیگه باز کنم. یه چنل جدیدی میزنه، اسمشو میذاره بیگ مانی تی، اما خب اون چنل اونقدر نمیگیره، مردم مثلا اونجوری نبودن که خیلی استقبال کنن از این چنل و بعد از مدتی اصلا این چنل رو میبنده. حالا یه چیز جالب بهتون بگم، من چند مستند راجع به این پرونده دیدم و به طرز عجیبی توی هیچ کدوم از اون مستندها کسی راجع به این چیزی که میخوام بهتون بگم صحبت نمیکنه. من یه جا خودم توی یوتیوب داشتم سرچ میکردم، این ویدیوها رو دیدم و فهمیدم توی اکثر مستندهایی که مربوط به این خانواده‌ان هیچ کس از این حرف نمیزنه که ساوانا خودش هم چنل یوتیوب داشت و به نوعی یوتیوبر بود. حالا سابسکرایبرزاش یا تعداد ویواش به اندازه ترند نبود، خب چون که ترند تمام وقت داشت برای یوتیوب وقت میذاشت، ساوانا سر کار، یعنی شغل اصلیش یوتیوب، کار انجام دادن تو یوتیوب نبود، اما اون هم توی یوتیوب چنلی داشت برای خودش، یک درآمدی داشت، ویو میگرفت و این داستانا. و چی کار میکنه؟ حالا ما الان هول و هوش مثلا رسیدیم به سال 2017 که ساوانا هم چنل داره، توش ویدیوهای آموزش میکاپ میذاره و خوبم ویو میخورد، مثلا بین 4000 تا 5000 تا تقریبا میانگین بخوام بگم ویو خورده بود ویدیوهاش. حالا باز همینجوری که من داشتم میگشتم یه ویدیویی دیدم مربوط به سال 2013 بود، یادم نیست اینو خود ساوانا توی چنل میکاپش گذاشته بود یا ترند گذاشت، فکر کنم خود ترند گذاشته بود. ویدیو مربوط به کودکی ترند، مال چه سالیه؟ مال سال 1987. خب و توی این سال ترند 14 ساله است، با یه تیشرت زرد وایساده و خب مشخصه دیگه، قشنگ ویدیو مال قدیمه. حالا چیش جالبه، چیش عجیب بود برای من که الان دارم براتون مطرح میکنم، توی این ویدیوی قدیمی با اینکه ترند اینجا 14 سالشه، قیافه شبیه مرد میان ساله. حالا نمیدونم این به نظر من اینطوری اومد، یعنی من تا دیدم گفتم جلل خالق، این چرا در حالی که 14 سالشه شکل 40 ساله هاست همچنان تو 14 سالگی. جالب بود برای من، حالا گفتم اینم براتون بذارم ببینید، اونجایی که همیشه همه چیو براتون تعریف میکنم.
گفتیم ما رسیدیم به دور و بر سال 2017 درسته، اما این بازه زمانی 2014 تا 2017 درسته که فعالیت آنلاین این خانواده توی یوتیوب هی رو به پیش رفته، هی ویوها داره بیشتر میشه، سابسکرایبرزا داره بیشتر میشه و میشه گفت توی فضای مجازی و آنلاین آدم‌های موفقی هستن، اما به همون نسبت که چنل هاشون رو به رشده، وضعیت خانوادگیشون چی میگن؟ رو به نارشده؟ چی میشه اصطلاحش؟ وخیمه، وضعیتش ناجوره، همینجور رشدش رو به پایینه. نمیدونم چی باید براش به کار ببرم. واقعا انگار هر چی جلوی دوربین خنده هاشون بیشتر میشد، پشت درای بسته خونهشون دعواها و داد و بیداداشون شدت میگرفت. خیلی عجیب بود. توی خط زمانی که هستیم، ساوانا علاوه بر فعالیتش توی یوتیوب داره همزمان درس هم میخونه، کار هم میکنه. کار یعنی خب یوتیوب خودشونو کار دیگه، خارج از فضای یوتیوب کار میکنه. توی یه رشته‌ای وارد شده بود، رشته ساینس بود، داشت درس میخوند و خب رشته گرونی بود. طبیعتاً مثلا هر ترمش هزینه زیادی داشت، خب یه مقدار از نظر مالی داشت تحت فشار قرار می گرفت. اما اینم بگم خود درسی هم که داشت میخون واقعا سنگین بود، اما قبول میکنه، میگه که اوکی، من اگر که بتونم مدرکی از این دانشگاه بگیرم بعد از فارغ التحصیلی، زندگی خیلی بهتری برای خودم و بچه ها میتونم بسازم، چون میتونم یک شغل پردرآمد و تخصصی پیدا کنم. خب چرا که نه، میارزه. خب این خیلی عالیه دیگه، درسته؟ یعنی شما که دارید میشنوید میگید دمش گرم، ساوانا داره تو یوتیوب کار میکنه، داره خارج از خونه کار میکنه برای شرکتی، از اون طرف داره تو یک دانشگاهی درس هم میخونه در رابطه با مثلا ساینس. خب این خیلی عالیه، درسته؟ نه، ساوانا واقعا زندگیش افتضاحه. چرا؟ چون هر پولی که در می آورد ترنت ازش میگرفت. ببینید اوایل زندگیشون ترنت اینجوری بود که اگر خواستی پولاتو بده من زیر بالش و پتو و نمیدونم تو سیفون دستشوی این برام بر اینجور جا قایم کنم، اگر خواستی. و این اگر خواستی هم باز یه جوری ذهن ساوانا رو دستکاری میکرد که ساوانا واقعا بخواد. اما تو این خط زمانی که ما هستیم زوره، ساوانا باید تمام پولاش رو بده به ترنت. هر چی پول در می آورد مستقیم میرفت دست ترنت و ترنت براش تعیین میکرد که از پول خود ساوانا چقدر به ساوانا بده. خیلی من نمیتونم درک کنم، ولی خب به هر حال اینطوری بود. ساوانا اصلا اختیار درآمد خودش رو نداشت. توی هفته به صورت مشخص یک مبلغ مشخص شده ای از ترنت از پول خودش دریافت میکرد. یعنی رسما انگار شده بود مثلا کارمندم، آخه نمیتونم بگم، انگار شده بود برده مالی ترنت هم این پولا رو نه سرمایه کاری میکرد، نه مثلا میرفت توی بانکی بذاره حالا سودی ازشون بگیره، نه به کاری بزنه، همه رو قایم میکرد. anyway در حالی که ترنت صبح تا شب تا صبح توی خونه است، داره مثلا توی یوتیوب محتوا سازی میکنه و خیلی وقتا تایمش رو شاید به بتالت بگذرونه و بیزنس خیلی خاص و مهمی نداره از این نظر. نه که بگم کار توی یوتیوب خاص و مهم نیست، آخه ویدیوهای یوتیوبش هم نمیدونم چه جوری بهتون بگم، واقعا چسکلک بود ویدیوهاش، اصلا نه محتوا داره نه هیچی، نه مثلا بابتش تلاشی کرده. حالا اصلا ما جاش نمی‌کنیم، کلی جاش کردم بعد میگم جاش نمی‌کنیم. از اون طرف ساوانا شدیداً درگیره. خب توی یوتیوب داره کار میکنه، توی شرکتی داره کار میکنه و درس هم داره میخونه. مشغلش الان خیلی زیاد شده. از اون طرف ترند اونجوری نیست که خب من خونه ام بچه ها کامل با من، نه، خیلی از وظایف بچه ها با ساوانا هم هست و ترند میگه مشکل خودته، تو خودت تصمیم گرفتی هم درس بخونی هم بیرون از خونه کار کنی، تو هم باید توی بزرگ کردن بچه ها مسئولیت خودت رو به عهده بگیری. خب وقتی مسئولیت ها توی زندگی خیلی وقتها، حالا نمیگم همیشه، زیاد میشه، ممکنه رابطه جنسی بین اون دو نفر کم رنگ تر شه، مخصوصا رابطه جنسی بین دو تا پارتنری که یکیشون خیلی عصبانیه، یک سر فریاد میزنه. ببینید تا اینجا ترند هرگز دست روی ساوانا بلند نکرده، هرگز کتکش نزده. اما من اینو همیشه گفتم، خشونت خانگی همیشه فیزیکی نیست. خشونت خانگی اتفاقاً بیشترین بخشش شامل خشونت روانیه و توی شرایط حاد، توی شرایط خاص منجر میشه به حالا کتک زدن.
اوکی، اکثر مواقع اتفاقا طرف داره رو نرو اون مثلا پارتنرش کار میکنه. رابطه جنسی بین این دو نفر کمرنگ شده بود. یعنی ساوانا حالا سوای اینکه خیلی میل و گرایش اول رو به ترنت نداشت، به خاطر اینکه میدید خب این اون مرد مطمئنی که من فکر میکردم نیست. این آدم من فکر میکردم یک مرد آروم، صبور، ریلکسه، ولی دیدم بابا این اصلا تقی به توقی میخوره، میخواد داد بزنه، عربده بزنه، کنترل همه چیو دستش داره. خب طبیعتا میل جنسی اون زن کم میشه. سوای این موضوع انقدر خسته بود که میرسید خونه نا نداشت بره مثلا دستشویی، نا نداشت بره دوش بگیره، چه برسه به اینکه بخواد با این آدم رابطه جنسی برقرار کنه. ولی فکر نکنید ترنت داره مثل ما به این قضیه نگاه میکنه. نه، ترنت دچار پارانویا میشه، بلا استثنا میگه اوکی، حالا که تو میل جنسیت به من کم شده، دلیلش فشار روی رابطه و فشار زندگی و خستگی روانی و گوه اخلاق بودن من و اصلا شاید بد برقرار کردن رابطه جنسی من با تو، اصلا هیچ کدوم اینا نیست. دلیلش فقط یه چیزه، اونم این که تو داری به من خیانت میکنی. چند تا دلیل وجود داره که ترنت این فکر رو میکرد. حالا سوای اینکه مغزش مغز فندقی بود و نمیاد اول یه نگاهی به وضعیت زندگیشون بندازه و ببینه که خب چرا همسر من از نظر جنسی از من دور شده. اوکی، 5-6 تا دلیل وجود داره. خب راحت ترین کار اینه که مثلا برچسب بچسبونه بزنش. سوای این موضوع گفتیم اختلاف سنیشون زیاد بود. خب این اعتماد به نفس ترنت رو کم میکنه. اوایلش به این مسائل فکر نمی کرد که خب من تا چند سال دیگه پیرتر میشم و زن من همچنان جوونه و آیا من میتونم با این موضوع کنار بیام، یا اینکه یک سره میخواد یه فکری تو سرم بیاد وای نکنه زن جوونه من الان بخواد بره با یه مرد جوونه دیگه. میدید که از نظر ظاهری قیافش ذره پس رفت کرده. حالا البته من نمیخوام اصلا سنی رو جاج کنم و منظورم این نیستش که هر کس سنش میره بالا قیافش پس رفت میکنه. باز هم صرفا دارم افکار ترند رو میگم. میدید که از نظر فیزیکی مثلا اندامش یک مقدار وزنش زیاد شده و همش یک ترسی تو دلش داشت که نکنه ساوانا بخواد من رو ترک کنه، یا آلردی این کار رو کرده، با یک مردی آشنا شده، به زودی میخواد من رو ترک کنه، بره با یه مرد جوانتر و ورزشکارتر و مثلا خوشتیپتر. و خب من درک میکنم توی تمام روابط ممکنه خیلی وقتها ناامیدی یا مثلا ناامنی احساس شه، طرف احساس کنه که نیاز داشته باشه پارتنرش یک مقدار خیالش رو راحت کنه، اما به روش سالمش. میدونید چیزی که من دارم رابطه این دو نفر میگم اصلا روش سالمی نداره و ترنت اینجوری بود که من حاضرم زندگی خودم رو هم نابود کنم اما زندگی ساوانا هم نابود شه. یعنی اون هم نتونه بره و با یک کس دیگه آشنا شه یا توی زندگی خوشحال باشه. هر چیز زمان داره بیشتر میگذره، بیشتر میره جلو، دعواهای بین این دو نفر داره مدام شدید و شدیدتر میشه. خشم ترنت داره شدیدتر میشه، خشمش داره رسما از کنترل خارج میشه، تا جایی که بعضی وقتا توی دعواهاشون ساوانا انقدر احساس خطر میکرد که سریع زنگ میزد به مادرش، زنگ میزد و از مادرش درخواست کمک میکرد. وقتی که ترنت میفهمه از یه جایی به بعد خب مادر ساوانا هی داره میاد، داره مثلا وساطت میکنه یا نمیذاره یه جاهایی ترنت بعضی از حرفا رو بزنه، بالاخره خب اونم یه اونقدی دیگه چی میگن، حیا رو خورده شرم بریده، هم چیزی میگن دیگه، به اون حد نرسیده بود. مثلا وقتی مادر ساوانا میومد ساکت میشد یا سعی کرد حالا بعضی از حرفا رو نزنه، خشمش رو کمتر نشون بده. میبینه نه اینجوری نمیشه، هی جدیداً ما هر چی داره بحثمون میشه ساوانا زنگ میزنه مامانش و شروع میکنه بین مادر ساوانا و خود ساوانا دو به هم زنی کردن. البته این کاراش به نتیجه این نمیرسه چون مادر ساوانا اینجوری بود که پسر خوب این دختر منه، تو نمیتونی بین من و دخترمو به هم بزنی که. ولی خب کار چیپیه دیگه. میبینه این کارش جواب نمیده، میگه باشه. خودش دعوا را مینداخت، خودش داد و بیداد میکرد، خودش دعوا رو به اوج میرسوند. بعد قبل از ساوانا بودو میرفت به مادر ساوانا زنگ میزد، از دید خودش، از زاویه دید خودش ماجرا رو برای مادر ساوانا تعریف میکرد و تمام تلاشش این بود که ذهن خانواده ساوانا رو دستکاری کنه، خانواده‌اش رو بر علیه ساوانا کنه، خانواده ساوانا رو بر علیه خودش کنه. خب این کارش هم خیلی جواب نداد. خانواده ساوانا دخترشون رو میشناختن، از مشکلات دخترشون با خبر بودن، از باگ‌های ترند با خبر بودن، از کنترلگریش، از خشونت‌های کلامی، از دادهایی که میزد، از این بددل بودنش، از همه اینا خبر داشتن. یکم دیگه بزنیم جلو برسیم به سال 2019. ساوانا
روز به روز داره مستقل تر میشه. توی سال 2020 یه شغل خیلی خوبی به دست میاره توی یه مؤسسه‌ای. این مؤسسه جزو جاهایی بود که خیلی همه درخواست میکردن، تقاضا میکردن که برن داخلش کار کنن و خب ساوانا جزو کسایی بود که انتخاب شده بود. حقوق خوبی داشت. بعد سال 2020 اگر یادتون باشه ویروسی که اومد باعث شدش که آمار مرگ و میر زیاد بشه دیگه. این شرکتی که مؤسسه‌ای که کار میکرد اصلا مربوط به همین مسائل بود. خب ساعات کاری ساوانا خیلی داشت بیشتر میشد، اما به این معنا بود که حقوقش هم داشت افزایش پیدا میکرد. توی دورانی که همه تو قرنطینه بودن و خیلی ها شغلهاشون رو از دست دادن یا درآمدشون بسیار کم شد، از جمله خود ترنت، ساوانا الان داشت همچنان یه جا کار میکرد و حقوقش بالاتر هم شده بود. به خاطر اینکه میگم اون شرکتی که کار میکرد اصلا ارتباط مستقیمی داشت با حالا مسائلی مثل آمار مرگ و میر. ترنتی که همیشه نونآور خونه بود، حالا توی خونه گیر افتاده، هیچ پروژه‌ای نداره، درآمدش بسیار کم شده و حس میکرد که دیگه من توی این رابطه قدرتی ندارم، کامل دارم قدرتم رو از دست میدم، قدرتم از بین رفته. برای یک مردی هم که همیشه تلاش داشته کنترل همه چیز رو توی دستش بگیره، این یه کابوسه دیگه. توی این خط زمانی پارانویاش واقعا از کنترل خارج میشه. یک سره زنگ میزد به خانواده ساوانا و با اطمینان به خانواده‌اش و حتی دوستهای ساوانا خیلی وقتها میگفت که من دیگه مدرک دارم از این که ساوانا با یه مرد دیگه است. من دیگه مطمئنم این آدم رفته با یکی دیگه. خانواده و دوستای ساوانا به ترنت میگفتن آقا مگه تو نمیگی مدرک داری؟ به ما نشون بده. تو درست میگی، اوکی، نشون بده به ما. بالاخره یه عکسی، یه فیلمی، یه صدایی، یه چیزی تو باید داشته باشی، داری با اطمینان میگی دیگه. و ترنت هم میگفت من مدرک دارم، ولی هر موقع که بهش میگفتن مدرک نشون بده میگفت نه من به وقتش میخوام این مدرک رو کنم. مدرکی که هیچ وقت هم رو نشد. میدونید از اون طرف ساوانا یک سره بهش اطمینان میداد، میگفت ببین من سرم به کارم گرمه، من انقدر درگیرم که وقت گوزیدن ندارم، چی میگی تو؟ بارها مثلا با زبون خوش با قربون صدقه رفتن، ببین من تو رو دوست دارم، من تو فکر این نیستم برم دنبال یکی دیگه. اما ترنت اصلا نمیتونست این حرفا رو باور کنه. ذهن بیماره دیگه. شما کل دنیا هم بیاد بهت بگه که بابا زنت مثلا به پارتنرت حالا بهت خیانت نمیکنه، وقتی ذهنت بیمار باشه نمیتونی باور کنی، میگی کل دنیا دارن اشتباه میگن. همین بددل بودن ترنت، همین ترسی که داشت، این نشون دهنده ضعف و ترس دیگه. یه نفر اینجوری به چی میگن، مثلا به حالتی میفته که وای طرف مقابلم الا بلا داره به من خیانت میکنه. همین ترسه کم کم باعث شد که تو زندگیشون واقعا همه شروع به نابودی بره. اولش میره چند تا دوربین امنیتی توی خونه نصب میکنه. خب تو نگاه اولی موضوع خیلی به نظر منطقی میرسه دیگه. آدم میگه بالاخره اینا یه خانواده‌ان، 2 بچه دارن، میخوان دوربین امنیتی تو خونهشون باشه. اما نمیدونست هیچکس که این کارها داره به یک وسواس، از وسواس در واقع به وسواس چون تبدیل شده، از وسواس داره به یه چیز ترسناک تبدیل میشه. خب طبیعتاً بعد از نصب این دوربینا نه مچ ساوانا رو با کسی میگیره، نه غریبه‌ای رو دم خونه‌شون میبینه، نه میبینه مثلا ساوانا با غریبه‌ای بیاد خونه، هیچی عایدش نمیشه. چیکار میکنه؟ روشش رو تغییر میده. از ساوانا میخواد که باید لوکیشن تو همیشه با من به اشتراک بذاری. ساوانا بیچاره اینجوری بود که هر جا میرفت باید به ترنت خبر میداد، هر حرکتش تحت نظر بود. ولی باز هم ترنت قانع نمیشد. باز هم ترنت باورش این بود که این آدم داره به من خیانت میکنه و در واقع اینا تازه شروع دیوونگیاش بود. حالا تو همین بددلیا و کنترلگریاش یه روزم پلیس میاد جلو در خونهشون، میاد ترنت رو دستگیر کنه. چرا؟ چون ترنت یه ماشین دزدیده بود. ساوانا خیلی خجالت میکشه، خیلی شرمنده میشه و خب خیلی هم ضایع است دیگه. پلیس بیاد مثلا پارتنر شما رو بخواد ببره دستگیر کنه، چرا؟ چون تلاش داشته ماشین بدزده. اونم ما داریم راجع به یه خانواده‌ای صحبت می‌کنیم که میگم واقعا خانواده موفقی ان، شغل خوبی دارن. خود ترنت هم حالا آدم دوزاری نبودش. چه کاری آخه؟ نکته عجیب اینه که ترنت به جای اینکه شرمنده باشه، به جای اینکه بگه اشتباه کردم، پشیمونم، ابراز پشیمونی کنه، حداقل تظاهر کن به اینکه پشیمونی، میگه اینا تقصیر توه ساوانا،
اینا همه تقصیر توه. تو خیلی به من تو این زندگی فشار وارد کردی، یک سره داری یه کار میکنی که حقوقت بیشتر شه و وقتی حقوقت بیشتر شده داری به من غیر مستقیم میگی من بی ارزشم تو این خونه، من باید پول بیشتری در بیارم، نمیتونم پول بیشتری در بیارم و برای همین هم مجبور شدم برم ماشین بدزدم. ساوانا لایف استایلش رو گرون کرده. خب آره حقوقش بیشتره، دوست داره چیزای گرون واسه خودش بخره. ساوانا حقوقش رو بیشتر کرده و من فقط میخواستم زندگی عادی داشته باشم. ساوانا خودش نمیفهمه، غیر مستقیم داره این فشارها رو روی من وارد میکنه. منم رفتم ماشین بدزدم که این ماشین رو بفروشم که با پولش مثلا حالا پول بیارم تو خونه و یه ذره ساوانا وضعیت مالیم رو اکسپت کنه. حالا کسی داره میگه که همه پولای ساوانا رو داره کنترل میکنه. بعدم تو اوکی باشه الان ساوانا رود فشار آورد، قبل آشنایی با ساوانا هم باز بار سعی کرده بودی ماشین بدزدی. یعنی میدونین عادتت اینه، یه جورایی اعتیاد داری به این کار. بعد از این اتفاق انگار که اون چیزی که باید خیلی زودتر توی ذهن ساوانا اتفاق میافتاد افتاد. میگه که من دیگه تصمیم نهاییمو گرفتم و اصلا دلم نمیخواد بچه هام از اینجا به بعد توی این محیط سمی و پر از خشونت با تو بزرگ شن. تو الگوی خیلی بدی برای بچه هامون هستی. من چی جوری به بچه هام پس فردا بگم مثلا وقتی کوچیک بودین سنتون کم بود پلیس اومده بود باباتون رو دستگیر کنه به خاطر دزدی ماشین ببره؟ خیلی ضایع است دیگه. پیشنهاد طلاقی که ترنت بارها و بارها توی بحث داده بود رو قبول میکنه. بله، یعنی حتی میخوام بگم خود ساوانا نمیره به ترنت بگه آقا من میخوام ازت جدا شم. ترنت خودش این همه تپه های سالم رو فتح کرده بود و ریده بود روشون و باز هم خودش توی بحث ها پر رو میگفتش ما اصلا باید از هم جدا شیم. ساوانا هیچ وقت ریپلای خاصی نمیذاشت مثلا روی این حرف، میگفت ولش کن، عصبانیه، داره یه شکری میخوره، 2 دقیقه بعد پشیمون میشه. ولی تو یکی از اون بارهایی که ترند برای بار 1000م گفته بود که نه ما اصلا باید از هم جدا شیم، توی همین بحثی که داشتن سر دزدیدن ماشین، این ماشین هم خانواده‌اش وثیقه میذارن خانواده خود ترنت و میاد بیرون. تو یکی از همین بارها ساوانا دیگه سکوت نمیکنه، میگه آره منم موافقم، واقعا راست میگی، واقعا باید از هم جدا شیم. با اینکه این پیشنهاد طلاق از سمت خود ترنت بود، وقتی اینو از دهن ساوانا میشنوه انقدر عصبانی میشه که نزدیک بود واقعا قلبش بگیره، این صورتش قرمز میشه، حالش بد میشه، زنگ میزنه به خانواده ساوانا، آره ببینید من به شما گفتم این داره خیانت میکنه، این نمیم شلوارش 2 شده، اگر که نمیخواست خیانت کنه چرا داره قبول میکنه که ما از هم جدا شیم؟ حالا که دید ساوانا پیشنهاد طلاق رو جدی گرفته، حالا دیگه خودش جدی نمیگرفت و اصلا دلش نمیخواست که از ساوانا طلاق بگیره. اما از اون طرف قرار نبود از وسواسش هم دست برداره. شروع میکنه توی خونه چند تا دستگاه ضبط صدا کار گذاشتن تا تمام حرفای ساوانا رو وقتی که ساوانا خونه است و خودش نیست بشنوه، یا حالا اگه مثلا ساوانا توی اتاقای دیگه است حرفاشو بشنوه. یه روز همین دستگاه‌های ضبط بزرگترین ترسش رو تایید کردن. آیا ساوانا داشت با کسی بهش خیانت میکرد؟ نه. آیا داشت با کسی مثلا با یه مرد دیگه حرف میزد؟ نه. اما میفهمه که ساوانا داره توی حرفاش حالا مثلا با دوستی، مادری، کسی میگه که آره من واقعا جدی دارم به ترک کردن ترنت فکر میکنم. اگر که ترنت تا چند روز آینده حاضر نشه برگه های طلاق رو امضا کنه، من لوازممو با بچه‌ها جمع میکنم میرم یه جای دیگه، مجبوره بالاخره امضا کنه، نمیخوام با این آدم زندگی کنم. شنیدن این حرف خیلی افتضاح بود برای ترنت. همون لحظه یه چیزی توی ذهن ترنت برای همیشه شکسته شد. هیچ کس، حتی خود ساوانا، نمیتونست حدس بزنه که قراره چه اتفاقی بیفته. اما چیزی که قطعاً هیچ کس براش آماده نبود، انفجار یه خشمی بود که درست توی روز تولد خود ترنت رخ میده. چند روز بزنیم جلو، رسیدیم به 2 اکتبر سال 2020 و 2 اکتبر 2020 که نه 2 اکتبر تولد ترنته. ساوانا مثل هر روز صبح که زودتر از همه از خواب پا میشد بیدار میشه، اما خب این بار یه دلیل خاص داشت برای بیدار شدنش. اونم این بودش که تولد ترنت رو توی فیسبوک تبریک بگه. میره یه پست تبریک تولد توی فیسبوک میذاره. ولی حالا چرا اینا که انقدر با هم مشکل دارن، ساوانا صبح زود بلند شده و داره تولد ترنت رو بهش تبریک میگه؟
به خاطر اینکه سال قبل انقدر از ترنت ناراحت بود که حتی دوست نداشت تولدش رو تبریک بگه و این کارم نکرد، توی فضای مجازی توی هیچ جا تولدی رو بهش تبریک نگفت. با هم بحثشون شد سر این موضوع بسیار شدید، یعنی ترنت رسما بهش حمله کرد، حمله حالا فیزیکی نه ولی داد و بیداد و تو اصلا من برات مهم نیستم، تو چقدر نمیدونم بلا بلا بلا، اینجور حرفا. یک دعوای خیلی شدیدی بینشون به وجود اومد و مجبور شد که بره با چند ساعت تأخیر تولد ترنت رو تبریک بگیم. بچه کوچولویی حالا یه نفر تولدت رو تبریک گفت یه نفر نگفت، یعنی چی؟ به هر حال رفتارش بود دیگه. امسال ساوانا از اونجایی که دلش نمیخواست دوباره این درگیری به وجود بیاد، میره یه تبریک از این، مثلا تو گوگل از این تبریک های آماده هست، آدم سرچ میکنه چگونه به پارتنر خورد مثلا تبریک تولد بگه، میدونه این متنای آماده سرچ میکنه، کپی پیست میکنه توی فیسبوک میذاره که فقط دهن این آدم بسته شه و بلند نشه با سر این موضوع باش دعوا کنه. از اون طرف برای اینکه مدت خیلی زیادی بود همش توی تنش و دعوا بودن و تفریح نداشتن، یعنی ساوانا تایمش اینجوری شده بود که یا فقط مشغول کار کردن بود یا فقط توی خونه داشت با ترنت دعوا میکرد. و خب ما داریم راجع به دورانی صحبت میکنیم که میگم ویروس اومده و همه تو خونه حبس بودن دیگه، یعنی بیرون هم نمیتونستن برن، بچه هاشون خیلی تفریح نداشتن. ساوانا چیکار میکنه؟ میگه بذار به مناسبت، به بهانه مثلا تولد ترنت یه سورپرایز پارتی براش واسه شب بگیرم. از مادرش، از چند تا از دوستای مشترکشون اینا خواسته بود که مثلا شب به مناسبت تولد ترنت پاشن بیان خونهشون، حالا اینم داشته باشید. بعد از اون پست فیسبوک صبونه میخوره، لباسشو میپوشه، حاضر میشه، بچه ها رو حاضر میکنه، میره سر کار. ترنت از خواب بلند میشه، بچه ها رو میرسونه مدرسه و ساعت 10 صبح ساوانا توی محل کارش مشغول به کاره که میبینه تلفنش زنگ میخوره. شماره کی بود؟ شماره ترنت بود. گوشی رو بر میداره و خیلی عجیب میبینه که ترنت انقدر عصبانیه که اصلا نمیتونه تون صداش رو کنترل کنه، ولیومش خیلی بالاه، فریاد میزد پشت تلفن، یک خشم واقعا غیر قابل کنترلی و مدام یک چیز رو تکرار میکرد، میگفت تو داری به من خیانت میکنی. همش داشت جمله هاش همش راجع به این بود. حالا این حرفا دیگه برای ساوانا تکراری بود دیگه، یعنی اینجوری شده بودش که دیگه آره، یعنی اگه یه روز این بهش این تهمت رو نمیزد ساوانا تعجب میکرد. اما چیزی که توی این تماس خیلی عجیب بود و ساوانا یهو میترسه، جمله‌ای بود که ترنت گفت و تا حالا دیگه تا این حد پیش نرفته بود. ترنت به ساوانا میگه من یه اسلحه دارم و یه گلوله که اسم تو روی گلولش نوشته شده. خب این تهدید به قتل خیلی خطرناکه، ممکنه این آدم برای بچه ها حتی خطرناک باشه و ساوانا یهو اصلا دلش هوری میریزه. ساوانا وحشت زده محل کارش رو ترک میکنه، میگه چیز ایمرجنسی پیش اومده من باید برم. از اونور به مادرش زنگ میزنه، اسم مادرش شرلی بود، من نمیدونم تا اینجای پرونده گفتم یا نه. به مادرش شرلی زنگ میزنه، بهش میگه که آره اینجوری شده، این همچین حرفی زده، لطفاً با من بیا. با مادرش با هم، یعنی تنها نمیره خونه، با مادرش با هم میرسن خونه و وقتی پاشونو توی خونه میذارن میبینن خونه نیست که بازار شامه، انگار یه میدون جنگه، یه جایی که کلی بمب ترکیده، همه لوازم روی هوا بود. یعنی ببینید ترنت چقدر خشمگین شده بود که تمام لوازم رو توی خونه به هم ریخته بود. شدیداً با هم دعواشون میشه، یه دعوای خیلی شدید در حدی که صدا تا پیش همسایه ها میره، همسایه ها میان وسط، همسایه ها میان جلوی این دو نفر رو میگیرن. بیشتر بگم جلوی ترنت رو میگیرن بهتره، چون ترنت خیلی اصلا نمیتونست خودش رو کنترل کنه، یعنی حالتی بود که واقعا شاید میخواست ساوانا رو کتک بزنه و در نهایت هم زنگ میزنن، پلیس میاد. پلیس میرسه، اولین صحنه‌ای که میبینه توی یه خونه بمب ترکیده یه مردی رو میبینه که به شدت خارج از کنترله، خشمگینه، داره داد میزنه، حتی یه جاهایی به پلیسا 4 تا بد و بیرا گفت. حالا پلیسا درک میکردن که این آدم خیلی عصبانیه و تو شرایط نرمالی نیست، اما میخوام بگم اون کسی که خیلی وضعیتش افتضاح بود واقعا ترنت بود. همه داد و بیداد و دعوای ترنت چی بود؟ جلوی پلیسا، جلو در و همسایه، این بودش که من مطمئنم ساوانا داره بهم خیانت میکنه. همونجا ساوانا هی داد میزد، میگفت مدرکت کو، چرا داری به من تهمت میزنی؟ و خب واقعیت اینه که ترنت واقعا هیچ مدرکی نداشت. تنها مدرکش یه ذهن مسموم شده از پارانویا بود.
پلیس بهش میگه که باید 24 ساعت از ساوانا فاصله بگیری و تا ما هم هستیم باید این کارو کنی. برو سوار ماشینت شو، برو برای 24 ساعت خونه مادری، پدری، اقوامی، هتلی، جایی اقامت کن و بعد از 24 ساعت بیا که این خشم بی‌نهایتت یک مقدار فروکش کنه. ترند ماشینشو بر میداره. من حالا نمیدونم واقعا این چه کاریه. پلیس داره میبینه این آدم انقدر عصبانیه. anyway ماشینشو بر میداره، از خونه میزنه بیرون. اما خب ترند دیگه، هیچ وقت هیچ چیز رو جدی نمیگیره. الان خشمش چند برابر هم شده. داره میگه که پلیس حق رو داده به ساوانای خیانتکار و از دست پلیس هم عصبانی این وسط. حالا سوای اون توهمی که زده همسرم داره به من خیانت میکنه، الان خشم از پلیس هم اومده روش. بعد از چند ساعت دوباره به خونه برمیگرده. هیچکی خونه نبود. خب ساوانا باز برگشته بود سر کارش، مادرش هم که رفته بود. برمیگرده خونه، میشینه روی مبل، شروع میکنه به ضبط یه ویدیو. و این آخرین ویدیوییه که قبل از جنایتی که قرار اتفاق بیفته ضبط میشه. I'm recording this because I want my daughter to know that I love you, Mackenzie Pascal. I'm so sorry that I've done this. I want you to know that you mean everything to me. And William, I love you too. I love you so much. I love you like you're my own. I didn't choose this. Your mom chose this. She's been cheating on me for a long time. I have audio of her talking to other guys. I didn't do nothing wrong to her. When we first got together, I told her, you were too young for me. There's an 18-year-old difference in her age. And I knew she was kind of too young, but I didn't, she's been playing me for a fool. I told her not to mess with me, not to mess with my emotions. Don't play with me. I got an audio where she was calling a guy yesterday on her way to get her eyelashes done. And she said, hey baby. And he goes, hey. And I was like, that's not my voice. Why is she calling somebody else baby? Then she started talking about a dream and everything, and she had with them too about sex and everything. And I put everything into this relationship. I have done nothing to your mom. I've never hit her. I've never hurt her. I've never called her names. A couple of times when I got really mad, I would say a bad word or something, but I've done everything I can. I haven't done anything wrong. I'm like, why me? My hair's a mess and I look horrible. Oh, sorry. Take these off. I love you, Mackenzie. I love you so much. Please do something good with your life. Please do something really good, because you deserve a good life. And I don't know what else to say. I'm so sorry. I don't have better words right now. I'm hurting so bad. I don't know what else to do anymore. I didn't do nothing wrong to her. I provided what I could. I've done what I could for her. I've done nothing but good for her. And I've treated y'all good. I've done good things for y'all. And I just, I don't know what else to say. I love you, Mackenzie. I love you so much. Do something good with your life. Make me proud. Make me very proud. And Mom, I love you. You've been the angel through my whole life, taking care of me. You're there when I need you. You've always answered the phone for me. You've done everything. Sorry, I keep looking at the cameras. I don't know how much time I have. But I've never done anything like, I don't know. I was going back. My mind is everywhere. I can't concentrate right now. Anyways, Mom, I love you so much. You're my angel. I love you. You mean everything to me. And Dad,
you've done a lot for me too, and you've taken care of me. You raised me good. You've done whatever you could. Thank you. I appreciate that. I love you so much. You love me like your own. چند تا نکته رو راجع به این ویدیو با هم بررسی کنیم. اونجایی که توی ویدیو داره از خیانت زنش صحبت میکنه، صداش یه لحظه شروع میکنه به لرزیدن. این لرزش صدا مثلا از بغض یا پشیمونی از رفتار بدش نیست، بلکه از شدت خشمیه که سر یک موضوع خیالی برای خودش درست کرده و داره به قولی تا مغز و استخونش میره. خنده هاش همه خنده های عصبی توی ویدیو، با عصبانیت نفس میکشه، یعنی حتی توی اون ویدیو هم نمیتونه عصبانیت خودش رو کنترل کنه. یه سری جاها حواسش پرت میشه، یه سره تو دوربین مشخصه داره به خودش نگاه میکنه. وسط بحث جدی، وسط ویدیوی به این جدی که داره ریکورد میکنه، میگه که ای وای موهام به هم ریخته، چرا موهام اینطوری میشه؟ حالا who cares؟ کی براش مهمه که تو موهات چه جوریه؟ و خب من فکر میکنم یک بخشی از خودشیفتگی ما در این آدم دیدیم در طی پرونده. خب این هم یک مدرک واقعا مهمی بودش تو این ویدیو. بعد شروع میکنه به توجیه کردن خودش، شروع میکنه تقصیرها رو انداختن گردن ساوانا. ادای گریه رو یه سری جاها در میاره. برای چی میگم ادای گریه؟ به خاطر اینکه خب کاملا واضحه هیچ اشکی از چشاش نمی اومد، هیچ بغضی نداشت، چونش جمع نشده بود، چونش نمی لرزید، مثلا هیچ حالت و نشونه ای از حتی بغضی که یه لحظه بیاد سراغش نداشت، به همش ادا بود. آخر ویدیو چجوری تموم میشه؟ حالتی که داشت هنوز صحبت میکرد و صدای باز شدن در خونه رو میشنوه. ساوانا میاد داخل. از اونجایی که ساوانا ترنتو میشناخت و احتمال میداد که ممکنه این آدم مجدد برگرده خونه، غافل از اینکه این آدم زودتر برگشته و توی یکی از اتاقا پنهان شده، به مادر شرلی گفته بودش که بیا با هم بریم خونه، یا حالا مادرش خودش به ساوانا گفته بود مثلا بیا تنها نرو خونه. با مادرش وارد خونه میشه. ترنت میدونه ساوانا وقتی میرسه خونه معمولا مستقیم میره توی دستشویی حموم، مثلا شروع میکنه دست و صورتش رو شستن. اما این بار اشتباه میکرد. این بار کسی که میخواست از دستشویی استفاده کنه، از دستشویی حموم استفاده کنه، مادر ساوانا شرلی بود و نه خودش. ترنت میره توی حموم قایم میشه، پشت پرده دوش قایم میشه. مادر ساوانا وارد دستشویی حموم میشه، میخواست دست و صورتش رو آب بزنه و همون موقع به محض اینکه در دستشویی رو باز میکنه، ترنت از پشت پرده دوش میپره بیرون. با فریاد به شرلی مادر ساوانا میگه اول تو رو میکشم بعد دختر تو. صدای ترنت پر از خشم و انتقام بود. شرلی وحشت میکنه، از همون میاد بیرون، در محکم میبنده، سراسیمه میدوه سمت در خروجی. به شدت ترسیده بود، اینقدر ترسیده بود که توی این دویدنش به سمت در خروجی یه بار میخوره زمین و دوباره بلند میشه. همینطوری که داشت میدوید به ساوانا فریاد میزنه ساوانا فرار کن، اما ترنت رسیده بود پشت سرش، تفنگشو میاره بالا، ماشه رو میکشه، گلوله شلیک میکنه، اما خب خوشبختانه گلوله به شرلی نمیخوره. حالا همه اینا خیلی سریع اتفاق میفته. ساوانا تا میاد به خودش بیاد ببینه مادرش از چی ترسیده، چی داره میگه، ترنت چرا تو خونه است، چی کار داره میکنه، وقت فرار پیدا نمیکنه و ترنت چند بار شلیک میکنه توی شکم ساوانا. ساوانا ناله میکنه، میفته زمین. ترنت میاد بالا سرش، یه ذره نگاش میکنه و متعجب بود، باورش نمیشد این چه کاریه که من کردم. ولی خب کاری که کرده بود غیر قابل برگشت بود دیگه. همسایه ها صدای فریاد شرلی رو میشنون که بالای سر دخترش نشسته و تلاش داره که جلوی خونریزی شکمش رو بگیره و همینطور هم داره فریاد میزنه، داره گریه میکنه و ترنت از خونه خارج میشه. گوشیشو بر میداره، با یکی از اقوام ساوانا، حالا خاله یا عمش، تماس میگیره به اسم شرن. به محض اینکه شرن تلفن رو پاسخ میده بهش میگه که شرن من همین الان ساوانا رو کشتم. شرن اینجوری بود که چی داری میگی؟ شوخی داری میکنی؟ یعنی چی؟
و میگه که نمیدونم، فقط یادم میاد اسلحه رو برداشتم و به سمت ساوانا شلیک کردم. بعد سری تماس رو قطع میکنه و فرار میکنه. سوار ماشینش میشه میره. هیچکی نمیدونست کجا رفته. از اون طرف شرن با شرلی مادر ساوانا با پلیس تماس میگیره. پلیس میرسه، آمبولانس میرسه. ساوانا واقعا غرق در خون بود. خیلی تلاش میکنن نجاتش بدن، میبرنش بیمارستان، اما تو راه بیمارستان ساوانا چشماشو برای همیشه میبنده. اما پرونده ما اینجا تموم نمیشه و اصل هرس خوردن ها از اینجا به بعد میخواد شروع شه. پلیس اون ویدیویی که ترنت ریکورد کرده بود رو پیدا میکنه. اون ویدیو به سرعت پابلیک میشه، پخش میشه، توی دست همه میره و ترنتی که الان فرار کرده دیگه، قتل انجام داده و فرار کرده. حالا اون طرف ترنت کجاست؟ داره تلاش میکنه که از اون شهر خارج شه، بره یک شهر دیگه. به یکی از دوستاش زنگ میزنه، اون دوستش توی شهر دیگه ای بود. بهش میگه که ببین من چند روز باید بیام پیشت بمونم، یه مورد حساسی پیش اومده، اما بهش نمیگه چه اتفاقی افتاده. ولی به اون دوستش هم نمیرسه، چون پلیس بر اساس پلاک ماشینش بالاخره میتونه یه جا پیداش کنه و دستگیرش کنه. این دستگیری خیلی سختی بود. به محض اینکه محاصرش میکنن، ترنت قطعا تصمیم نداشت تسلیم شه. تفنگشو بر میداره، تلاش میکنه که به مامورهای پلیس شلیک کنه. خب وقتی که داره بهشون شلیک میشه، مامورها توی چنین سیچویشنی اوردر دارن که اونا هم حقش تیر دارن، حق شلیک کردن دارن و این کار رو هم میکنن. یه تیر به ترنت میزنن، تیر مستقیم میخوره توی شکمش، اما زنده میمونه. ببینید چقدر این شخصیت پرروییه که با اینکه روی زمین افتاده، تو شکمش تیر خورده و دارن بهش دستبند میزنن، تو اون حالت خونریزی و درد به پلیسا با خنده میگه تیراندازیتون افتضاحه، باید یه جوری به من تیر میزدید که منو میکشتید. ترنتو منتقل میکنن به بیمارستان. واقعا به طرز عجیبی زنده میمونه. چند روزی تحت درمان قرار میگیره. بعد از اینکه حالش بهتر میشه، به جرم قتل، حمله و فرار از دست پلیس و همینطور داشتن سلاح بازداشت میشه. اما اتفاقی که میفته واقعا همه رو متعجب میکنه. با اینکه پرونده این آدم بسیار پرونده سنگینیه، این آدم به پلیس ها حمله کرده، این آدم قتل انجام داده، این آدم فرار کرده، این آدم 1000 تا کار کرده، این آدم سابقه دستگیری داشته چند بار به خاطر دزدی. خانواده‌اش مبلغ $550,000 وثیقه میذارن تا ترنت قبل از اینکه محاکمه هاش آغاز بشه بتونه آزادانه زندگی کنه. یعنی من واقعا نمیدونم این چه تصمیمیه که قاضی گرفته. ما خیلی پرونده هایی رو بررسی کردیم که وثیقه های خیلی سنگین تری اعضای خانواده و حال مثلا حتی خود اون شخص حاضر بوده بذاره که فقط بتونه بیاد بیرون و یه مقدار آزادانه بگرده تا دادگاهاش تا دادگاهاش آغاز شه. اما قاضی قبول نکرده بوده. تو چجوری آخه تو با $550,000 قبول کردی؟ بگید لنگ بوده دیگه، جیبشون خالی بوده، پول نیاز داشتن. حالا چیز هرس درار بعدی کارتون دارم. من انقدر میخوام هرستون رو در بیارم واسه این پرونده، فقط من هرس بخورم پرونده رو کامل تحقیق کردم، شما باید دونه دونه هرس بخورید. چیز بعدی هرس درار در این پرونده چیه؟ درسته که الان آزادانه میتونه برای خودش بگرده تا دادگاهاش آغاز شه، اما به این معنا نیست که آزاد باشه. براش از این پابند الکترونیکیا گذاشته بودن که واسه مجرما میذارن همچین پابندهایی. مثلا از یک محدوده‌ای حق نداشته بیشتر خارج شه و هر جا میرفته باید ردش رو میزدن. موقعی که این پابندو براش میذارن، پاهاش به خاطر درگیری که پیش اومده بود بینش با پلیس خیلی ورم داشته، یه قسمتی از پاش خیلی ورم میکنه و سایز این پابندو بر اساس ورمی که اون موقع پاش داشته بهش میدن. خب طبیعتاً بعد از چند روز ورم پاش میخوابه و اینجوری بود که این پابند خیلی راحت از پاش در میومد. میتونست پابند رو راحت در بیاره چون ورم پاش خوابیده بود و بذاره اونور و برای خودش بره این ور اونور. یعنی حتی اطلاعات این پابندش داشت به پلیس ها، به اون مامورهایی که باید رصد میکردن اطلاعات این پابندون نشون میداد که 90% یا شاید میشه گفت بیشتر از 90% مواقع پابندش تو شارژ بوده تو خونه و پلیس با خودش این فکر رو نکرده که
چرا خب این آدم انقدر پابندو میزنه تو شارژ؟ چه اشکالی داره؟ خب مثلا بذار تو پاد. یعنی این آدم همش تو خونه است، یعنی هیچ جا نمیره. نیومدن 2 بار 3 بار این آدم رو چک کنن. یه بار اگر میومدن چک بکنن میدیدن جا تره و بچه نیست، میدیدن که پابندش تو شارژه در حالی که خودش خونه نیست و خودش رفته مثلا اونور داره چه میدونم میگرده، عشق و حال میکنه. ترنت بدون اینکه کسی بفهمه که خب پلیس دیگه، واسه خودش آزادانه بیرون میرفت، عشق و حال میکرد. حتی تو سوشال میدیا فعال بود، پست میذاشت و کاملا داشت بدون محدودیت زندگی میکرد. خانواده ساوانا خیلی عصبانی بودن. قاتل دخترشون داشت آزادانه میچرخید توی نور آفتاب، واسه خودش لذت میبرد در حالی که باید میرفت پشت میله های زندان. یه قاتل بیرحم که نه تنها قوانین رو همیشه میشکست، بلکه اونقدر گستاخ و مغرورم بود که توی سوشال میدیا درباره مثلا اتفاقات روزش پست میذاشت. انگار نه انگار که بابا من چند روز پیش زدم زنم و کشتم. برسیم به 21 اپریل سال 2021. درست 6 ماه بعد از قتل ساوانا، ترنت یه بار دیگه دست به کار میشه که کاری انجام بده. پابند الکترونیکیشو در میاره، میره به سمت یه نمایندگی ماشین. اینجا هنوز دادگاه شروع نشد و همچنان منتظره که دادگاه شروع شه. بدون اینکه ازش مدرک شناسایی بخوان، موفق میشه که یکی از فروشنده‌ها رو قانع کنه که اجازه بده مثلا من یک تست درایو بگیرم. با یکی از مسئولای همون حالا فروشگاه ماشین سوار ماشین میشن، از نمایندگی خارج میشن. یه ذره که میرن جلو، ترنت چاقو میکشه، اون فروشنده رو تهدید میکنه، از ماشین پرتش میکنه بیرون و پاشو میذاره روی پدال گاز و فرار میکنه. با سرعت خیابونا رو پشت سر میذاشت. خیلی خوشحال بود از این که من دیگه حتی دادگاه هم نیاز نیست برم، من میخوام یک زندگی آزادی رو داشته باشم. حالا الان منتظرید که بگم پلیس میفهمه، دنبالش میکنن، یه تعقیب و گریز سینمایی بینشون اتفاق میفته. ولی خب نمیتونم اینا رو بهتون بگم چون همچین اتفاقی نمیفته. پلیس خیلی دیر میفهمه. ترنت فرسنگ ها دور شده بود و اونقدری در واقع دور شده بود که تونسته بود بره توی منطقه بسیار دور افتاده. ماشینو اصلا یه جا رها کرده بود و داشت برای خودش یک زندگی جدیدی رو آغاز میکرد. یه دونه ون سفید برای خودش میخره، یه اسم جدید واسه خودش انتخاب میکنه، تبدیل میشه به یه نومد، به یه آدمی که داره توی طبیعت آزادانه زندگی میکنه، مثلا عاشق همچین زندگی هاییه. نه تنها این آدم یه هویت جدید برای خودش ساخت، بلکه یه زن جدیدم وارد زندگیش شد، کاترین جانسن. کاترین وقتی با ترنت آشنا میشه میبینه که ترنت یک مردیه بسیار آروم، عاشق طبیعت. خب اینا نقشایی بود که ترنت داشت بازی میکرد دیگه. ترنت بهش میگه که من تازه از یک زندگی پرتنش و طلاق اومدم بیرون، الان دنبال یک زندگی جدیدم، راهم رو توی طبیعت پیدا کردم و از این سوسچرایی که خب ما از ترنت میتونیم انتظار داشته باشیم. شروع میکنن با هم زندگی کردن، توی جنگلا میچرخیدن، آبشارهای مختلف رو میرفتن کشف میکردن، تو غارها برای خودشون زندگی میکردن، آبجو میخوردن، شبا میخوابیدن، آسمون رو میدیدن، ستاره ها رو میشمردن. برای کاترین یه رویای واقعی بود، یعنی اینجوری بود که فکر میکرد من مرد رویاییمو پیدا کردم. ولی ترنت خیلی ماهرانه از واقعیت و محاکمه داشت فرار میکرد. 8 ماه بزنیم جلو. 8 ماهه که هیچ کس از ترنت خبر نداره. 8 ماهه که ترنت داره واسه خودش زیر درخت و دشت و اینور اونور راحت و عاشقانه زندگی میکنه، رابطه جنسی با زن جدیدی که کنارش هست برقرار میکنه، در حالی که زندگی ساوانا رو ماه‌هاست ازش گرفته. خانواده ساوانا حالشون بده، بسیار حالشون بد بود. من مصاحبه ها رو میدیدم، از اون دورانشون تعریف میکردم، میگفتن اصلا ما واقعا بدترین دورانمون اون موقع بود که میدونستیم این آدم دختر ما رو کشته و الان فرار کرده و هیچ ایده‌ای نداشتیم که کجاست. آیا اصلا هرگز امکان داره دستگیرش کنن؟ شاید اصلا از کشور رفته، شاید الان مرزها اونورتره.
اما این رو فراموش نکنیم که ترنت با این کارش فقط به حالا قانون و خانواده ساوانا خیانت نکرد با این فرارش، بلکه به خانواده خودش هم خیانت کرد. خانواده‌اش $550,000 وثیقه گذاشته بودن و الان این پول کامل رفته بود تو جیب دولت و خانواده خودش هم کاملا از نظر مالی هوشت کامل افتاده بودن زمین، خورده بودن زمین و وضعشون خیلی افتضاح بود. نمیدونم، از یه طرف هم حال کردم اینجا یه ذره، گفتم تا شما باشید واسه کسی که قتل انجام داده چرا وثیقه میذارید آخه بیاد بیرون. از اون طرف باز یه چیزی تو وجودم میگه بابا خونواده‌اش بودن دیگه، معمول خیلی از خونواده‌ها برای بچه‌شون حتی اگه قتل هم انجام داده باشه خیلی کارا میکنن و خب واقعا نمیشه جاج کرد. نمیدونم، شما برام کامنت بذارید که اینجا باید چه حسی داشته باشیم. یک مقدار آدم احساساتش دوگانه میشه. اما هر فراری معمولاً یه انتهایی داره و قرار نیست همیشه طرف بتونه تا ابد به فرارش ادامه بده. یه روز گیر میافته. برسیم به شب سال نو 2022، یعنی آخرای دیسمبر سال 2021، نزدیک سال نو میلادیه. تا چندین ساعت دیگه سال نو اتفاق میافته. کاترین، دوست دختر جدید ترنت که ازش صحبت کردیم و همه جا بیخبر بود، اتفاقی توی لوازم ترنت کیف پولش رو پیدا میکنه. شروع میکنه داخلش رو نگاه کردن. چشمش میفته که این که اصلا مثلا چه میدونم اصغر اکبرزاده نیست، حالا هر اسمی که دروغ گفته بود، این ترنته، اصلا اسمش چیز دیگه است و میفهمه اسمش رو من دروغ گفته. خب یه ذره ناراحت میشه، اما پیش خودش میگه خب بیگ دیل نیست، این آدم حتما دلش نمیخواسته هویت قبلیش به خاطر اون طلاق سفت و سختی که داشته، اینجوری ترنت براش تعریف کرده بود دیگه، دوست داشته که با یک هویت جدید کلا زندگیش رو آغاز کنه و خودش رو با اون هویت جدید به من معرفی کنه. حالا من بعداً راجع به این موضوع باهاش حرف میزنم و بهش میگم که چرا به من دروغ گفتی و بعد از این همه ماه تو رابطه بودن من توقع داشتم دیگه من راستشو بگی که اسم واقعی چیه. اما نمیتونه ساکت بشینه. یعنی میدونید یه چیزی تو وجودش میفته که واقعاً این آدم حرفاش راست بوده. کسی که 8 ماه 9 ماه داره اسم واقعیش رو از من قایم میکنه و یک بار هم اشاره نکرده که اسم واقعی من ترنته، که مثلا اینجوری بگه ببین من 2 اسمم، هم ترنت منو صدا میکنن هم مثلا اصغر آقا. کسی که این همه مدتی موضوع رو قایم کرده شاید دروغ‌های دیگه‌ای هم داشته باشه. شروع میکنه اسم ترنت رو گوگل کردن و حتی به محض اینکه اسمش رو تایپ میکنه عکسای این آقا میاد بالا و میفهمه این آدم یک مجرم فراریه به جرم قتل همسرش تحت تعقیب و فرار کرده. کرن خیلی حالش بد میشه. یک شکست عشقی عاطفی شدیدی رو احساس میکنه. حس میکنه که کل دنیاش انگار فرو ریخته. این فقط یه رابطه عشق و عاشقی ساده نبود و ترنت تمام این مدت داشت نقش بازی میکرد برای اینکه فقط بتونه دور بشه از حالا اتفاقا. خیلی میترسه. یک ترسی واقعا میاد سراغش. خب بالاخره طرف قاتله دیگه. داشت چندین و چند ماه نزدیک به 1 سال با یک قاتل زندگی میکرد. اونم چی؟ توی جنگل و دشت و کوه و جایی که اصلا هیچکی صداش رو نمیشنید. خیلی میترسه. سریع با پلیس تماس میگیره. میگه که من متوجه شدم مردی که دارم باش توی این خونه زندگی میکنم اسمش رو من دروغ گفته، هویت واقعیش فلانه و یک قاتل فراریه. خب چی از این بهتر برای پلیس؟ پلیس به سرعت میرسه، خودشون رو میرسونن به اون خونه، همه جا رو محاصره میکنن و طی چند ساعت آینده یه سری اتفاقا میفته. اما اگر فکر کردین که ترنت قراره تسلیم بشه، واقعا سخت در اشتباهید. البته فکر نمی‌کنم چه توقعی هم داشته باشید. درسته دیگه، شخصیتش رو شناختیم تا اینجا دیگه. میفهمه پلیس اومده. دوست دخترش یواشکی به پلیس زنگ میزنه، پلیس هم یواشکی میاد، ولی خب بالاخره میفهمه دیگه. این پلیسایی هم که ما دیدیم احتمالاً سوتی چیزی داده بودن. به هر حال میفهمه پلیس اومده، پلیس محاصره کرده کل خونه رو. و قبل از این که پلیس اصلا بتونه وارد خونه شه یه صدای شلیک به گوش میرسه. خب اول خیلی میترسن، فکر میکنن که یک آسیبی به کاترین وارد کرده و به کاترین شلیک کرده، ولی وقتی که وارد خونه میشن متوجه میشن کاترین حالش خوبه و اون کسی که مرده ترنت بوده. ترنت
با یه شلیک گلوله جون خودش رو گرفته بود. یعنی حالتی بود که حتی تا آخرین لحظه ها هم میخواست کنترل زندگیش دست خودش باشه و دست قانون نیفته. شاید خیلیا خوشحال بودن از اینکه بهتر با این آدم خودشو کشت، اما واقعیت برای خانواده ساوانا اصلا این پایان خوشایند نبود. هیچ وقت هیچ عدالتی اجرا نشد، هیچ دادگاهی برای دخترشون برگزار نشد، محاکمه ای اتفاق نیفتاد، هیچ کس وای نساد توی دادگاه تا جواب پس بده. اون فضای سنگین و مسموم دادگاه برای ترنت به وجود نیومد که بترسه، یه ذره جلو بالاخره قانون وایسه. قاتلی که فرار کرد، ماه‌ها برای خودش توی کوه‌ها و جنگل‌ها زندگی کرد و در آخر هم جون خودش رو گرفت. اون شب همه داشتن از آتش‌بازی‌های سال نو لذت می‌بردن و می‌خندیدن و می‌رقصیدن، اما خانواده ساوانا در حال گریه کردن بودن از این بی‌عدالتی. توی این پرونده کاترین هم خیلی ضربه خورد. کاترین عاشق مردی شده بود که همه حرفاش رو باور کرده بود و ترنت هم واقعا توی نقش بازی کردن خیلی آدم موفقی بود، بازیگر خوبی بود و بعد یهو فهمیده بود که همه حرفای این آدم دروغه، هویتش دروغه، این آدم اصلا یک قاتل فراریه. خب ببینید این موضوع خیلی آسیب میزنه به روان آدم و ممکنه هر کسی نتونه فشار روانی این مسئله رو تحمل کنه. شناختی که کاترین از ترنت توی این چندین ماه داشت، یک مرد واقعا مهربون و دلسوز بود که همیشه مراقب کاترین، همیشه دوست داره یه کاری کنه که به کاترین خوش بگذره و اصلا نمیتونست تصور کنه که این مرد یک آدم خشونتگره، این مرد یک قاتله. بعد از اینکه ترنت خودشو کشت، یک احساس گناه بسیار شدید اومد سمت کاترین. حس می‌کرد که من باعث و بانی مرگ این آدم شدم. من اگر زنگ نمی‌زدم به پلیس یا اگر جور دیگه‌ای با پلیس هماهنگ کردم، میدونید خودخوری‌ها و اوورتینکینگی که تو ذهن مثلا ماها تو خیلی از شرایط میاد. اگه من این کارو نمی‌کردم، اگه من اون کارو نمی‌کردم، شاید پلیس میتونست این آدم رو درست دستگیر کنه. شاید این آدم مثلا خودش رو نمی‌کشه، شاید اینجوری، شاید اونجوری. و این شایدها انقدر توی کاترین زیاد میشه که 1 سال بعد جون خودش رو میگیره. خیلی دردناک بود. یعنی این آدم 1 سال مرده و باز هم داره قربانی میده. قربانی های ترنت فقط شامل ساوانا نبود. ساوانا اصلی ترین قربانیش بود. بچه هاش توی این پرونده قربانیان. زندگیشون نابود شد. بچه‌ای که مادرش به قتل رسیده باشه، پدرش هم قاتل باشه، چه آینده خیلی خیلی خوب و درخشانی میتونه جلوش باشه. حداقل از نظر روانی میدونید خیلی آسیب میبینه. خانواده ساوانا، خانواده خودش رید تو پولشون دیگه. $550,000 واقعا کم پولی نیست. از اون طرف کاترین، خانواده کاترین، خب کاترین جون خودش رو گرفت از عذاب وجدان زیادی که داشت. گفت من باعث شدم که مثلا ترنت خودش رو بکشه و اینا. خانواده کاترین، یعنی واقعا لیست قربانیاشو اگه بخوایم بریم نگاه کنیم خیلی تعدادش خیلی بیشتر از 1-2 نفره. بعد از مرگ ترنت، مادر ساوانا بالاخره سکوتش رو میشکنه، خواستار سختگیری‌های بیشتر روی سیستم قضایی میشه. میگه که میدونی تا اون لحظه صبر کرده بودن، امید داشتن که ترنت دستگیر میشه، امید داشتن بالاخره همیشه نمیتونه فرار کنه، ولی حالا که دیگه مرده بود خیلی عصبانی بودن. میگن که قوانین باید تغییر کنه، عدالت باید برای قربانی ها اجرا بشه. مادرش تو مصاحبه‌ای که داشتم نگاه میکردم یه حرفی میزنه، میگه من میخواستم که اون برای کارایی که کرده پاسخگو باشه، میخواستم توی چشماش نگاه کنم ببینم چطوری میخواد توی دادگاه خودش دفاع کنه. بله واقعا دلم میخواست عدالت اجرا شه. ما برای همیشه یاد دخترمون رو زنده نگه می‌داریم و برای اصلاح سیستم وثیقه تا روزی که زنده ایم تلاش می‌کنیم. این سیستم نه تنها به ما و نوه هامون بلکه به خیلی از قربانی‌های دیگه هم خیانت کرد. همینطور خواستار اینیم که نظارت روی پابندهای الکترونیکی باید خیلی سختگیرانه‌تر انجام شه. بعد از اینکه ترنت ماشین رو دزدیده بود و حالا تازه پلیس اومده داره بررسی قضایی و اینا نشون میده روی پابند ترنت، میفهمن که پابندش تمام مدت توی خونه مادرش بوده و 90% مواقع همونجوری که عقب‌ترم بهتون گفتم آزاد بوده، اصلا از این پابنده استفاده نمی‌کرده. تازه اینجا پلیسا میفهمن مثلا پابنده داستانش اینطوری بوده. یه چیز خیلی قشنگ دیگه هم از ساوانا بگم توی این آخرای پرونده.
ساوانا زمانی که زنده بود خودش خواسته بودش که بعد از مرگش اعضا و بافت‌های بدنش اهدا بشن. رفته بود یه فرمی جایی پر کرده بود، این تصمیم رو موقعی گرفته بود که نمیدونست و حتی نمیتونست حدس بزنه قراره به زودی جون من گرفته شه. شاید هم واقعا انقدر تحت خشونت روانی از سمت ترنت بود با علم بر این که نکنه این آدم یه روز بلای سر من بیاره این کار رو کرده بود. نمیدونیم، ولی به هر حال میدونیم که شخصیتی بود که همیشه دلش میخواست به بقیه کمک کنه و حتی بعد از مرگش هم تونست این کار رو بکنه. به خاطر این تصمیمش چند نفر که امیدی به زنده موندن نداشتن دوباره چانس برای زندگی پیدا کردن. اعضای بدن ساوانا بهشون اهدا شد. انگار حتی وقتی که دیگه نبود هم داشت برای زندگی بقیه میجنگید. و این قسمت پرونده هم برای من بسیار زیبا بود، هم بسیار غم انگیز. پرونده خانواده پاسکال به اتمام رسید و مثل روال همیشگی بریم چند ثانیه راجع به ساوانا، قربانی اصلی این پروندهمون صحبت کنیم. متاسفانه من اطلاعات خیلی زیادی راجع به کاترین نتونستم براتون پیدا کنم و حتی عکسی هم ازش نداشتم. خانواده‌اش خواستن به خاطر حالا مدلی که جون خودش رو گرفته و داستانهایی که پیش اومده و متاسفانه شیمی که یه سریا توی جامعه به کاترین میدادن که آی تو چند ماه با یه قاتل بودی. خب نمیدونست این آدم، که اگه میدونست و میبود حالا یه چیز. و به خاطر تمام این مسائل خیلی جزئیات زندگیش، خیلی عکسش پخش نشده و بریم تا چند ثانیه راجع به ساوانا، قربانی اصلیمون صحبت کنیم. ساوانا زنی بود پر از عشق، مهربونی و نور. کسی که همیشه لبخندشو با بقیه آدما قسمت میکرد. یک مادر دلسوز که بچه‌هاش ویلیام و مکنزی تمام دنیاش بودن. تمام تلاششو میکرد تا آینده‌ای بهتر براشون بسازه. اما سرنوشت بیرحم فرصتی که سزاوارش بود و ازش گرفت. ساوانا فقط زندگی نمی کرد بلکه زندگی می بخشید. به دوستاش، به خانواده‌اش، به همه آدمایی که کنارش بودن. حتی بعد از مرگش هم این عشق ادامه پیدا کرد، چون با اهدای اعضا و بافت‌های بدنش زندگی‌های دیگر رو نجات داد. یاد ساوانا زنده و گرامی. پرونده امروزم به اتمام رسید. من شکلاتمو بخورم، ضعف کردم. بچه من واقعا گشنم میشه. یعنی پرونده هایی که بیشتر از 1 ساعت و نیم میشینم واقعا گشنم میشه، که اکثر پرونده هم بیشتر 1 ساعت و نیم میشینم واسه رکورد. یعنی واقعا وقتا دلم میخواد یه ساندویچ چیزی بیارم بذارم اینجا و چند دقیقه بار سر گاز بزنم ازش. جلو خودم میگیرم این کار نکنم. قبل اینکه خداحافظی کنیم یه نکته رو بگم. چند روز پیش داشتم کامنت ها رو میخوندم، دیدم که یک رفیقی کامنت گذاشته که چرا انقدر آروم حرف میزنی؟ چرا تندتر صحبت نمی کنی؟ من مجبورم ویدیوهاتو رو دوره 1.5 ببینم. خیلی احساس کردم ادبیات نوشتارش کسی که حالا با جملهش رو شروع میکنه خب بذاره تند داره مینویسه دیگه. حالا برداشت من بود. اول اومدم یه جوابی بدم که حالا دیگه بره با برف سال بعد بیاد. بعد گفتم که بابا خوشحال ندونه واقعا و بذار اطلاع رسانی کنم این موضوع رو. ببینید البته چرا دیگه میدونه که وقتی گفته رو دوره 1.5 پس بلده، پس قرت چیه. نه همون کاش جواب میدادم، نه اشتباه کردم جواب ندادم. ولی حالا یه چیز کلی بهتون بگم. یوتیوب اومده توی آپشن های ویدیوها یه چیزی گذاشته، سرعت ویدیو. اوکی، شما میتونید تا 2 برابر سرعت رو زیاد کنی، 1.5 برابر میتونی، نیم کم کنی، 1.5 کم کنی. و تیم یوتیوب قطعا دیوانه نبودن اومدن این آپشن رو گذاشتن. قطعا پولشون هم اضافه نکرده که بشینن برنامه نویس بذارن همچین آپشنی رو واسه این همه ویدیو مثلا انجام بشه. دلیل داشته. دلیلش هم این بوده که اگر شما میبینید راوی داره تند صحبت میکنه صداشو کم کنی، یعنی سرعت صداشو کم کنی بدون اینکه بخوای ویدیو رو دانلود کنی خودت تو برنامه‌های دیگه واسش این کار رو انجام بدی. اومده کارش شما مخاطب رو راحت کرده. یا اگر میبینی یک راوی روایتش کنده، نیم زیادش کن، 1.5 زیادش کن، 2 زیادش کن، گوش کن روایتشو. من مدل روایتم رو بیام تغییر بدم که مثلا اکبر آقا ناراحته که نمیخواد اون دکمه رو بزنه، به جای چیز معمولیش بذاره رو نیم. بذاره منطقیه واقعا این حرف به نظرتون؟ به نظرتون که نه، به نظرت اون آدم
چون اون اینجوری نوشته بود. گفتم اینو بگم شاید خیلی‌ها ندونین، واقعا توجه نکرده باشین به این آپشن زیر ویدیو و چیزی هم نیست که برای همه وجود داره. حالا دیگه من نمیدونم، فکر می‌کنم الان چندین و چند سال این ورژن اومده دیگه، همتون الان آپدیت ورژن مثلا چی میگن یوتیوبتون توی گوشی دیگه. اگرم با لپتاپ و اینا ببینید که قصد داستانش فرق میکنه. ببینید مثلا میمونه که بیاد بگه من خب صدای ویدیوها رو ما تیم توی بچه‌ها که برای تنظیم صدا هستن یه چیز استاندارد گذاشتن. اوکی. و یکی بیاد بگه ببین صدا لطفاً چقدر صدا کمه، بلندتر صحبت کن، من چون نمیتونم صدای گوشیمو خیلی زیاد کنم، تو بلند صحبت کن که صدات نرمال بشه. از من صدایی که الان از من دارید میشنوید یه چیز استاندارد در تنظیم صدا و حالا موزیک سازی و اینجور چیزا و طرف متخصصه، اون بنده خدایی که تو تیم هست این کارو میکنه، درسش رو خونده، مدرکش رو داره. آره این حرفم خلاصه اینجوریه، گفتم بهتون توضیح بدم. بعضی وقتا خیلی کامنت های خنده داری میگیرم، یعنی حالتی هم که مثلا این کامنت رو هی میخونم هر میخندم، نه مسخره کنم، ما جالبه، میگم نگاه ما آدم ها قبل از اینکه لحظه‌ای فکر کنیم سری فقط دست رو میذاریم رو کامنت ها و شروع میکنیم نوشتن. یه لحظه هیجان زده میشیم، یه لحظه مثلا عصبانی میشیم، چی میشیم سری مینویسیم و میفرستیم، غافل از اینکه درست فضای مجازیه ولی اون ور این فضای مجازی هم یک انسانی نشسته دیگه. من ربات نیستم، منم انسانم. خیلی وقتا این کامنت ها رو میخونم، البته من دیگه بی‌حس شدم، از کامنتی پیش نمیاد عصبانیشمو به هم بریزم، میخندم واقعا. ولی خب حالا خیلی ها اینطوری نیستن. میتونیم تو کامنت گذاشتن مقدار مهربونتر باشیم اگه حالا دوست دارید بهش فکر کنید. ولی 99% کامنت هایی که ازتون میگیرم واقعا عشقه، اینم بگم. حالا شوخی میکنیم، ما میایم چیزایی مثلا یکی گله‌ای کرده رو بیان میکنیم، اینم بهتون بگم واقعا 99% دارم ازتون عشق میگیرم و حالم خیلی خوب میشه وقتی که ویدیو آپلود میشه. اول همه میام باهاتون توی کامنت سکشن مثلا یک گپی میزنیم و نظراتتون رو راجع به پرونده میخونم و من هم براتون ریپلای میذارم. مرسی از اینکه تا اینجا من همراه بودید. اگر که کانال رو هنوز سابسکرایب نکردید و محتوای جنایی رو دوست دارید حتما دکمه سابسکرایب رو بزنید، چون خیلی خیلی داشتم حرفه‌ای براتون تعریف میکردم. دکمه سابسکرایب رو بزنید چون من رو خیلی خوشحال میکنه. چرا دستم خورد به این؟ از کل ویدیو همه حواسم هست دستم اینجوری نخوره، الان خورد. چقدر خوب داشتم بهتون میگفتم. کجا بودم؟ آره خلاصه بزنید دیگه، ببینید سابسکرایب کنید. به خاطر همین اتفاقم که افتاد سابسکرایب کنید. من خوشحال میشم وقتی میبینم که این تعداد سابسکرایبرزای بالا میره. حتما برام کامنت بذارید. من دیگه واقعا فشارم افتاده، واقعا نیاز دارم برام غذا بخورم و به زودی مثل همیشه با پرونده جنایی جدید میام سراغتون.